حلقه دل زدم شبی در هوس سلام دل، در هوس سلام دل، در هوس سلام دل. بام رسید کیستا گفتم منم غلام دل، گفتم منم غلام دل، گفتم منم غلام دل. بیشترین فضایی که تو خونه‌ای که زندگی می‌کردم بود موسیقی سنتی غلیظ و اساسی و جدی ایرانی بود و در کنارش هم موقع اوقات فراغت برای تفریح موسیقی کلاسیک اروپا و موسیقی کلاسیک آذربایجان گوش میدادن. یعنی شما خود حدیث مفصل بخوان از این مجمل یا مجمل. از سن 9 سالگی 8-9 سالگی بود دیگه، چون با آواز خوندن خیلی علاقه داشتم، دنبال یه سازی میگشتم. یعنی یادم قشنگ اون صحنه رو که مثلا تو ذهنم بود که وقتی که یه کاری بکنم که با آوازم بتونم همراهی بکنم. بعد دنبال یه سازی بودم که بعدها که الان میزنم اسمش فهمیدم تنبوره، ولی فکر میکنم اسمش ستاره. شعله نور آن قمر میزد از شکاف دل، بر دل و چشم ره گذر از بر نیک نام دل، از بر نیک نام دل. ساز اصلی که الان توی کنسرتام استفاده میکنم ستار و تنبوره، ولی ساز اصلی که کار کردم تار و ستار بوده. ولی اگه میپرسید چه سازی رو میتونم صداشون رو در بیارم غیر از نوازندگی، دستی به عودم دارم، تنبور، ساز باقلاما که مال ترکیه است، میزنیم اینا رو سر صداشو در میاریم. موج نور روی دل پر شده بود کوی دل، موج نور روی دل پر شده بود کوی دل، روح نشسته بر درش، روح نشسته بر درش، روح نشسته بر درش. می نگرد به بام دل، می نگرد به بام دل، می نگرد به بام دل، می نگرد به بام دل. از منظر استاد هوشنگ ظریف، بعد تو دانشکده که بودم خدا بیامرز عطی‌الله جنگوک، استاد فراخ مظهری، دورا، اینا معلمایی بودن که من مکتبشون نرفتم. تو کورس دانشگاه که بودیم واحدهای ردیف و این اساتید کار می‌کردم. آره من آهنگسازی خوندم دانشگاه سوره تهران، آهنگسازی خوندم و بعدش هم ادامه ندادم. لیسانسمو که گرفتم دیگه اومدم آمریکا و مشغول کار موزیک شدم. اگر بخوام بررسی بکنم یه جور ریشه ملودی سازی و آهنگسازی رو در بداهه پردازی میدونم. معمولا آهنگسازا یا ملودی سازای خوب کسایی که اگه نگاه بکنی به تاریخچه کارشون بداهه پرداز، بداهه نوازا یا بداهه خوانای خوبی بودن. من بیشتر بداهه نوازی رو شروع کردم اول فل بداهه، بعدن از کلاسای دوره مقدماتی آهنگسازی استاد فرهاد فخرالدینی رو کلاسای آزادش رو برمی داشتم که میرفتم. اونجا یاد گرفتیم که چجوری فکر بکنیم آزادتر، چجوری تقلیدی فکر نکنیم، چون این موقع ضمیر ناخودآگاه داری کارهای دیگران رو میزنی بدونی که خودت بدونی. اولین ملودی هم که ساختم آهنگ فریب منه که الان پارسال اومد بیرون. اولین ملودی که ساختم این بود، ولی با این تنظیمی که الان هست این اونی نیستش که من اون موقع میشنیدم. الان خیلی اتفاقات تو زندگیم افتاده که اینجوری دارم فکر میکنم، ولی اون ملودی مال اون موقع ساعت 10 شب بود، جاده
مخصوص کرج، شهرک دانشگاه تهران، تمام پارکینگ جلوی خونمونم برف گرفته و نور زردم افتاده بود روش. عاشقم بودم. یادگار است و چه شب‌ها چه سحرها دارم، با تو ای راهزن دل، با تو ای راهزن دل، چه سفرها دارم، گرچه از خود خبرم نیست خبرها دارم. از روز ویدیو یکی از دوستام سیامک نصیری زیبا که تو ایران ما هم دوست بودیم و کار اکسپریمنتال شورت فیلم انجام میداد. جالب بهتون بگم اون توی چادره بالای یه تپه وسط جنگل، اصلا قرار بود ما تو فضای باز بگیریم. بمونه که این دوست من کرین هم سفارش داده بود، بردیم بالای تپه و یه گرم هم از کرین استفاده نشد. خاطره خوبی بود دیگه. 72 ساعت نخوابیدم. نقش آشپز رو داشتم، بازیگر نقش هفتم این رو داشتم، راننده هم بودم، تهیه کننده. این بود خاطره من از این ویدیو. تو مرا باله و آشفته و رسوا کردی. از سال حدود 2003 همزمان با گروه رومی که کار فیوژن تلفیق میکرد، بچهای گروه آویژه بودن، با اونا کار کردم و گروه دالاهو که موسیقی عرفانی، موسیقی صوفی میوزیک به سرپرستی مسعود حبیبی بود. کنسرت زیادی توی ایران دادیم، توی هند و اروپا با این دوتا گروه. یعنی تو آلمان برلین با رومی رفتم، با دالاهو هند رفتم 2 بار. بعد که مهاجرت کردم، خواسته و ناخواسته قسمتی که مجبور بودم، چون کسی نبود که باهاش همکاری بکنم و از اون فضا و سبکی که من دوست داشتم، و خواسته این بودش که تجربه بکنم مستقل فکر کردن و مستقل زحمت‌ها رو تحمل کردن. ایندیپندنت میوزیشن به معنی واقعی رو اینجا تجربه کردم. دریا صبور و سنگین میخواند و مینمود. اولی آلبوم سولو پسیجه. آلبوم سولو پسیج یا گذر یه امتحان بود برای من، برای اینکه بعد از مهاجرتم یه مرزی بود که شروع کنم به کار کردن. ترجیحاً همه چیزا رو حذف کردم، آهنگسازی رو حذف کردم، خوانندگی رو حذف کردم. فقط برای وارد میدون شدن اومدم شرایط خودم رو، اون موقع روزای اول مهاجرت، کالچر شوکی که آدم داره، هر تأثیری که دور و برم بود و فقط میرفتم بدون فکر، بدون برنامه ریزی، میرفتم استودیو، کار ضبط میکردم، میومدم بیرون. حدود 200 خورده قطعه من همینجور میزدم این کار رو، و از میون اونا 23 تا قطعه رو درآوردم که یاد میلاد درخشانی هم بخیر داداش پیدا وقتی رسید گفت داداش آلبوم MP3 دادی بیرون یا اگه اون آلبوم نگاه کنی اسم هر قطعه حال هوای من نسبت به اون آهنگ رو توصیف میکنه. دومین آلبوم که آسوده بود 8 تا ترک داره. فضای کار متمایل بیشتر به فضای فلامنکو، یعنی کل کار فلامنکوه. ترکیبی از آهنگایی که از قدیم داشتم، مثل اولین آهنگیم که فریب بوده، تا آهنگایی که مثلا میرفتم تو استودیو همون لحظه یه ملودی میومده و توی پروسس پروداکشن اینو شکلش میدادیم، ادیتش میکردیم، درستش میاد و تبدیل میشه به یه آهنگ. بیشتر تمرکز شعرام روی اشعار زندیات عماد خراسانیه که کمتر استفاده شده بود. از اشعار مولانا و فریدون مشیری هم یکی دو تا، زندیات فریدون مشیری هم یکی دو تا کار توش هست. من از کجا، پند از کجا، باده بگردان ساقیا. روی آهنگ پند از کجا همونجوری که گفتم اصلا تفکری نداشتم روش، یه شعر انتخابی کردم فلبداهه، دوست داشتم این کار بکنم، یه کار رهای فلامنکو رو دوست داشتم. یه شعر انتخاب کردیم، شروع کردیم، یه جور رهایی بود، حس از اون شعر یک جورایی حس رهایی میگرفتم، آزاد بودن، بیخیال بودن، دیوانگی خودشو داشت. من از کجا، پند از کجا، باده بگردان ساقیا. من از کجا، پند از کجا، باده بگردان ساقیا. جام جان افزایی را بر ریز بر
محمد کیارستمی به من پیشنهاد داده بود که برای من یه ویدیو کلیپ بسازه از میون آهنگایی که فرستادم به توافق خودش و شاهرخ برای اینکه این کارو بکنن این آهنگ انتخاب کرد. شاهرخ مشکین قلم عزیز اولین ویدیویی بود که بیرون دادم. مطمئنم قبل از این خیلی ویدیوهایی کار کردن که هنوز بیرون ندادم. قرار بود ما هم تو فیلم یه نقشی بهمون بدن ولی چیزی که گفتن که نه شما خراب میکنید تصویر رو، ما میخوام هنری بسازیم و اینجوری بهتره و مثل اینکه بهترم شد. از لحاظ تکنیکی تلفیق موسیقی سنتی با فلامنکو رو فضای بیشتری توش پیدا کردم به خاطر اون ریشه‌ها که توی بایوگرافی مصاحبه‌های تمام دوستان فلامنکو فیوژن کار همه گفتن که از ایران اومده. نمیخوام من مرور بکنم ولی از ایران خیلی تاثیرپذیر بوده اون موسیقی فلامنکو و طبیعتاً کمک میکنه برای اینکه اون دردی هم که دارن، اون احساسی هم که دارن، اون حال هوای صداشون هم خیلی به کارهای ما به نظر من به کارهای محلیمون خیلی نزدیک. آهنگ کردوبا تو کردستان خوشحالم که دوستش داشتیم. داستان آهنگ کردوبا کردستان قبل از اینکه آلبوم آسوده رو کار بکنم یه تجربه داشتم. یه کنسرتی به نام صلح فست، فستیوال صلح بود، فکر کنم 2007 بود اگر اشتباه نکنم، توی سان فرانسیسکو. اگه بخوام مثال درست بزنم آهنگ پند از کجا، فضای رومبایی که داره اون فضا رو داشتم، دنبال شعر میگشتم. مجموعه اشعار سهراب سپهری رو داشتم. صدای آب میآید مگر در نهر تنهایی چه میشوید. این آقا تو ذهنم بود و اونجا من اینو اجراش کردم. صدای آب میآید، صدای آب میآید، آی مگر در نهر تنهایی چه میشوید. لباس لحظه ها پاک است، ای لباس لحظه ها پاک است، آی مگر در نهر تنهایی چه میشوید. میان آفتاب، میان آفتاب به هشتم دیما جنین برف، نخهای تماشا چکه های برف، تراوت روی آجرهاست، روی استخوان روز، استخوان روز، استخوان روز. چه میخواهی چه میخواهی. ببین من سبک خودم و هنوز براش اسم نذاشتم، یعنی دارم تجربهش میکنم. یه کار تجربی کاملا میدونم. حالا ممکنه الان هنوز ممکن همین الان موفق باشه، ممکن نباشه، ولی بهش زمان دادم که پروندهشو نبندم. ممکنه که برم جلوتر به یه نقطه‌ای برسم که کاملا نظرم به این کاری که کردم بد نمیشه، ممکنه عوض بشه، سویچ بکنم. من خواننده تلفیقی ام، همیشه هم خواننده تلفیقی میمون. دوست دارم کار فیوژن، فیوریت سبک زندگی منه. ببین ما توی ایران یک تعلق خاطره، یه چیزای دغدغه‌های زندگی ماست. بزرگترینش هم اینه که چی دارن راجع اون فکر میکنن. فلان استاد به جای اینکه بیشتر به جای رها تجربه کردن باشیم، بیشتر اینیم که تایید دیگران رو بگیریم. همش دنبال تاییدیم. خودم اکسپریمنتال یه ذره محدودم میدونم. یه پایه اصولی هم دارم. 100% اکسپریمنتال نیستم من. یعنی اکسپریمنتال شسته رفته خودمو میدونم. شخصیت آوازی امروزی رو که دارم انجام میدم یک دوره بلوغ فکری آوازی برای من که خواسته و ناخواسته، متفکرانه و غیر متفکرانه، هر جوری بوده توی مسیر زندگی نشست کرده و یه تاچی، یک ناخونی گذرده روی شخصیت آوازی من. صدای آب می آید مگر در نهر تنهایی چه می شوید. آینده خودم سختی ها نظر ناامیدم کنه، چون یه موقعی آدم میره پایین. خیلی از خواننده‌ای که برای ما الان خواننده‌های استاندارد کلاسیک هستن
در زمان خودشون آلترناتیو بودن و زمان تو رو همیشه یه روزی اینقدر جا میندازه که دیگه شناخته شده میشه و ثابت میشه. آرزو نمیکنم چون موسیقی آلترناتیو یه روزی کلاسیک میشه برای خودش به نظر من. حالا نمیدونم چقدر حرفم درست میشه، ولی آرزو میکنم درک مردممون از موسیقی آلترناتیو هر زمانی بهتر و بهتر و بهتر بشه که ساپورتشون هم بیشتر بشه. من مستم و مدهوشم، شبگرد قدح نوشم. من مستم و مدهوشم، شبگرد قدح نوشم. من مستم و مدهوشم، شبگرد قدح نوشم. از طایفه بیخبرانم، دیوانه با نام و نشانم. از طایفه بیخبرانم، دیوانه با نام و نشانم.